بسم الله. ونؤمن بوحدانيته في ذلك، أي بأنه لا شريك له في ربوبيته ولا في ألوهيته ولا في أسمائه وصفاته. قال الله تعالى: رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. ترجمه: ایمان داریم به وحدانیت الله سبحانه و تعالی، یعنی الله سبحانه و تعالی اله یگانه و تنها و معبود برحق است، شریک نیست او را، چی در ربوبیتش باشد و چی در الوهیت و اسما و صفاتش. و معنای ایمان داریم به وحدانیت الله سبحانه و تعالی این که بنده با وحدانیت الله سبحانه و تعالی به یگانه بودن الله سبحانه و تعالی در ربوبیتش و در الوهیتش و در اسما و صفاتش ایمان داشته باشد. و قول مؤلف رحمه الله تعالی لا شریک له فی ربوبیته، یعنی الله تعالی اله یگانه و تنهاست، شریک او را نیست در ربوبیتش، یعنی که با همراه الله کسی خالق و رازق و تدبیر کننده و میراننده و زنده گرداننده نیست، تنها او است که این کارها را انجام داده میتواند و بس. و نه در الوهیتش، یعنی کسی دیگر سزاوار و مستحق عبادت نیست، اله برحق تنها او سبحانه و تعالی است. و نه در اسما و صفاتش، یعنی در نامها و صفاتهای الله سبحانه و تعالی، یعنی در صفاتهای الله سبحانه و تعالی کسی شبیه و مانند شده نمیتواند، تنها این نامها و صفاتها مستحق و سزاوار او سبحانه و تعالی است و بس. الله سبحانه و تعالی میفرماید: رب السماوات والارض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سمیا. رب السماوات والارض وما بينهما، یعنی اوست پروردگار و خالق و آسمان ها و زمین و آنچه که میان این دو هست، این توحید ربوبیت است. فاعبده واصطبر لعبادته، پس او را عبادت کن و در عبادتش با صبر باش، این است توحید الوهیت. هل تعلم له سمیا، هیچ چیز مانند او نیست، نه در ذات و نه در اسما و صفاتش و نه در کارهایش. این است توحید اسما و صفات، یعنی یستحق الله، مستحق است که این شأن و این عظمت را در خود داشته باشد. این توحید اسما و صفات است. و قول مصنف رحمه الله تعالی شریک نیست او را، نه در ربوبیتش و نه در الوهیتش و نه در اسما و صفاتش، چون ممکن نیست که کسی قدرت توانایی شریک شدن با الله را در این چیزها، در این سه نوع توحید داشته باشد. همین است که توحید دو رکن اساسی مهم دارد: نفی و اثبات. یعنی انسان نفی می نماید تمام خدایان باطن را و این عبادت را در الله سبحانه و تعالی که سزاوار است در آن اثبات می نماید، یعنی تمام نوعهای عبادت را در الله سبحانه و تعالی سزاوار می داند و بس. و ممکن نیست که توحید انسان صحیح بگردد مگر به نفی و اثبات. پس ما ایمان می آوریم بر ربوبیت او سبحانه و تعالی و الوهیت او سبحانه و تعالی و اسما و صفاتش. از همین خاطر علما رحمهم الله تعالی فرمودند در مسئله اسما و صفات الله سبحانه و تعالی: نؤمن بها من غیر تحریف ولا تعطیل ولا تکییف ولا تمثیل. یعنی روش عقیده اهل سنت و الجماعت در بیان اثبات نمودن صفات الله سبحانه و تعالی این است که اهل سنت و الجماعت اثبات می نمایند اسما و صفات الله سبحانه و تعالی بدون هیچ گونه تحریف، یعنی تغییر، و هیچ گونه تعطیل، یعنی ترک و پاک نمودن آن، و بدون هیچ گونه تکییف، یعنی بیان کردن چگونگی آن، و بدون هیچ گونه تمثیل، یعنی مشابهت و مانند کردن. و قول الله سبحانه و تعالی رب السماوات والارض، یعنی خالق آسمان ها و زمین و مالک هر دوی اینها و تدبیر کننده هر دوی اینها، چون که رب او خالق است، مالک است و مدبر تمام امور است. و ما بینهما، و آنچه که در بین این
آسمان ها و زمین است. در دیگر آیات الله سبحانه و تعالی میفرماید استعیذ بالله خلق السماوات والارض و ما بینهما. الله سبحانه و تعالی آسمان ها و زمین را آفرید و آنچه که در بین اینهاست اینها را آفرید. پس از این آیات برمیآید که در بین آسمان ها و زمین مخلوقاتی هستند که چیز زندگی میکنند و الله سبحانه و تعالی را عبادت مینمایند. و الله سبحانه و تعالی این آسمان ها و زمین را بسیار عظیم آفریدگی است. حتی در حدیثی که از رسول صلی الله علیه و سلم امام ترمذی روایت مینمایند در باب تفسیر سوره حدید میفرماید رسول صلی الله علیه و سلم ما بین السماء الدنیا والتي تلیها 500 عام. بین آسمان دنیا و آسمان دوم 500 ساله راه است. و بین کل سماء 500 عام. و بین هر یک از این آسمان ها 500 ساله راه است. این قدر الله سبحانه و تعالی این آسمان ها رو با عظمت و با شکوه و با قدرت آفریده است. و قول الله سبحانه و تعالی فاعبده، بعد آن که ما اقرار نمودیم الله سبحانه و تعالی خالق است، رازق است، تدبیر کننده تمام امور است، الله میراننده و زنده گرداننده است، پس فاعبده، پس او رو عبادت نمون، از برای او سر تعظیم فرود بیار، رکوع و سجده رو از برای تنها از برای او انجام بده. آن امری که الله سبحانه و تعالی بر تو فرموده است آن را اجرا نما و از آنچه که تو را الله منع کرده است از آن دوری بجوی. فاستبر لعبادته، ای صبر کن در این عبادت. بعد آنی که الله را تو شناختی عبادت کردی پس در این راه صبر نمو. و قول الله سبحانه و تعالی هل تعلم له سمیه، یعنی هیچ چیز مانند او نیست، نه در ذاتش و نه در اسما و صفاتش و نه در کارهایش. در اینجا هل تعلم له سمیه این نفی است، به معنای نهی آمده است. هل تعلم له سمیه، هل هنا ادات استفهام است، به معنای نفی آمده است. یعنی معنیش این است که آیا با الله سبحانه و تعالی کسی و چیزی رو مانند و شبیه و نظیر میدونی؟ به معنای نفی آمده است در اینجا. البته که جواب نه، با الله سبحانه و تعالی کسی و چیزی مانند تشبیه و نظیر شده نمیتواند. این دلالت بر کمال صفات الله سبحانه و تعالی می نماید. پس از این آیه کریمه که الله سبحانه و تعالی بر ما بیان کرد، سه نوع توحید رو، ربوبیت رو، الوهیت رو و اسما و صفات رو برای ما بیان کرد. رب السماوات والارض و ما بینهما، پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه که در بین اینها است، این توحید ربوبیت است. فاعبده واصطبر لعبادته، او رو عبادت نما، عبادت رو تنها از برای او صرف نما و در این صبر نما، این توحید الوهیت است. هل تعلم له سمیاً، آیا با الله سبحانه آیا مشابه مانند نظیر با الله سبحانه و تعالی میدانی؟ پس این توحید چیست؟ توحید اسما و صفات است. سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیه.